به سلامتی همتون اومدی. علیک السلام. سفر با اتوبوس خیلی خستم کرد. مامان همین الان براتون شربت میارم. نه خیر، چایی درست کن، سرم داره گیج میره. برادر شوهر بهت تبریک میگم، شما هم قاطی مرغا شدی. زنده داشت در کنار چای قرص سردردم بیاری. ای وای، از پیش پدرزنت اومدی و مریض شدی؟ چایتونم نخواستم، همین که اومدم شروع کردم. نه سلامی نه علیکی. این چه شد؟ ناز علیکی داره دیگه. از این وصلت راضی نیست؟ چرا نباید راضی باشه؟ همین که شنید خوشحال شد. نیششم تا بناگوش باز بود. تا رسیدی مخماش تو هم رفت. یه چیزی بگم مامان، من از صبح بی‌صبرانه منتظر اومدنتون بودم. یه خبر تازه براتون دارم. چی شده؟ خیره انشالله. آره خیره. اول بگین که اون کجاست؟ کی؟ امجد؟ بله. اون وسط راه پیاده شد که شیرینی بخره. خدا رو شکر. وگرنه الان منو توبیخ میکرد که با غیبت پشت همسایه‌ها داری گناه میکنی. کدوم همسایه رو میگی؟ چی شده؟ مامان، این عمو بابای راکشی دیروز عروس آورده. خدا مرگم بده. یهویی بی سر و صدا. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.